من اسم این غذا رو گذاشتم مرغ تنبلی. نه نیاز مرغ تو سرخ کنی نه طعمدار کنی، خیلی راحت درست میشه. یه مرغ مجلسی فوق‌العاده که هر کسی ببینه فکر میکنه ساعتها براش وقت گذاشتی. سلام به کانال آشپزی با زری، خوش اومدین. امروزم اومدیم با یه دستور پخت مرغ دیگه، پس با ما همراه باش که مطمئنم لذت میبری. احتیاج به 2 عدد فلفل دلمه داریم. اولی رو درشت خرد میکنیم. من از 2 رنگ متفاوت استفاده کردم. خب این فلفل دلمه ایمونم همینجوری درشت خرد میکنیم. گفتیم مرغ تنبلیه دیگه، پس همه چیزو آسون انجام میدیم، احتیاج به ریز خرد کردن نداره. یک هویج تقریبا بزرگ داریم که به صورت حلقه‌ای درشت خرد میکنیم. از کدوم شرق کشور ما رو تماشا میکنید؟ در کامنت ها برامون بنویسید از کجا همراهمون هستید. هویج یکی از سبزیجات محبوب منه چون خیلی پرخاصیت هست و سرشار از ویتامین های مختلفه. حالا سبزیجات خرد شده‌مون رو داخل یه ظرف میریزیم و کنار میذاریم. خب بریم سراغ هل خوشبو. 4 الی 5 عدد هل میکوبیم و خوب نرم میکنیم. راستی بوی هل رو دوست دارین؟ این بو باعث میشه عطر و بوی غذاتون عالی بشه. لطفا این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. چهار عدد پیاز متوسط داریم که به صورت خلالی خرد میکنیم. این غذا پیازش باید زیاد باشه چون ما اصلا توی غذامون آب نمیریزیم. مایتابمون رو میاریم و پیازامون رو داخلش میریزیم. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردی دکمه سابسکرایب رو بزن و همراهمون باش. دوستان ممنون میشیم که با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. بریم سراغ ادویه هامون. به پیازمون 1 قاشق چایخوری نمک، دارچین رو یکم بیشتر بریزیم چون به غذامون طعم و بوی خوبی میده. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، اگه طعم تند دوست دارید فلفل سیاه بیشتر بریزید. زردچوبه، تقریبا 1.5 قاشق چایخوری زردچوبه زدم. نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز و هل خوشبومون. حالا خوب مخلوط میکنیم. زردچوبه علاوه بر رنگ دهیش دارای خواص زیادیه. برای حفظ سلامت مغز و قلب خیلی مفیده. مرغامون رو روی پیازا میچینیم. خب 3 حب سیر داریم که ریز خرد میکنیم. اینجا یکم تنبلی کنار میذاریم.
سیرمون هم به موادمون اضافه میکنیم. بریم که 2 عدد گوجه فرنگی رو خورد کنیم. گوجه هامون هم درشت خورد میکنیم. راستی به نظرتون دستور پخت بعدیمون چی میتونه باشه؟ پس حتما همراهمون باش تا دستور پخت بعدیمون رو از دست ندی. و داخل تابمون میچینیم. حالا سبزیجات خرد شده‌مون رو به تابمون اضافه میکنیم. چقدر خوش رنگ شدن. یه مقدار زعفرون میزنیم. و آبغوره. من یه استکان آبغوره استفاده کردم که طعم غذامون رو عالی میکنه. خب بریم سراغ روغن. دست و دلبازانه بهش روغن میزنیم. حالا میریم روی گاز. درب تابمون رو میذاریم و اجازه میدیم با شعله کم حدود 2 ساعت بپزه. یه سر به مرغمون بزنیم. بهتره بین پخت 1-2 بار مرغمون رو برگردونیم. اگه وقت نکردین زیاد سخت نگیرین، خودش قشنگ آب میندازه و میپزه. شما با خیال راحت به کارتون برسید. عجب بویی داره، واقعا عالیه. و نتیجه پختمون میشه این. پوست گوجه ها رو از تابه در میارم. مرغ تنبلی مجلسی ما آماده است. امیدوارم که امتحانش کنید و از طعمش لذت ببرید. یه زرشک پلو با ته‌دیگ کنجدی کنارش واقعا میچسبه. ممنون که تماشا کردین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. نوش جونتون.